یک شاخ گل، برنامه شماره 250. مقدور من سریست که در پایت افکنم، گرزان که التفات بدین مختصر کنی. ای عشق، همه بهانه از توست، من خاموشم این ترانه از توست. آن بانگ بلند صبحگاهی، وین زمزمه شبانه از توست. من انده خویش را ندانم، این گریه بی بهانه از توست. همه بهانه از توست. ای عشق، همه بهانه از توست، من خاموشم این ترانه از توست. این بانگ بلند صبحگاهی، بان زمزمه شبانه از توست. من انده خویش را ندانم، این گریه بی بهانه از توست. ای آتش جان پاک بازان، در خرمن من زبانه از توست. افسون شده تو را زبان نیست، ور هست همه فسانه از توست. کشتی مرا چه بیم دریا، طوفان ز تو و کرانه از توست. من خاموشم
کران است تو. این بان که بلند صبحگاهی وان زمزمه شبان است تو. کشتی مرا چه بیم دریا، طوفان ز تو و کران است تو. طوفان ز تو و کران است تو. من می‌گذرم خموش و گمنام، آوازه جاودان است تو. میرا چه اثر به پیش چشمت که این مستی شادمانه از توست.
تا بر آن چهره زیبا نظر انداخته خانه به یک بار برانداخته اینجا عزیز من ای که قصد سر ما داری ای که قصد سر ما داری اگر لایق تو بپذیرش که به پای تو در انداخته اوحدی راز خود از خلق نمی پوشاندم
اوحدی راز خود از خلق نمی پوشاند، گو ببیند که ما پرده برانداخته ایم جانا. ها بران چهره زیبا نظر انداخته ای، خانه به یک باره برانداخته ای. گر باده دهی وگرنه غم نیست، مست از تو شراب خانه از توست. می را چه اثر به پیش چشمت، کین مستی شادمانه از توست.
پیش تو چه توسنی کند عقل؟ رام است که تازیانه از توست. من می‌گذرم خموش و گمنام، آوازه جاودانه از توست. چون سایه مرا ز خاک برگیر، چون سایه مرا ز خاک برگیر، که اینجا سر و آستانه از توست. من می‌گذرم خموش و گمنام، من می‌گذرم خموش و گمنام، آوازه جاودانه از توست. پیش تو چه توسنی کند عقل؟ رام است که تازیانه از توست. من می‌گذرم خموش و گمنام، من می‌گذرم خموش و گمنام، آوازه جاودانه از توست. چون سایه مرا ز خاک برگیر، که اینجا سر و آستانه از توست.
شاخ گلی که نثار شد شماره 250 بود که به اهتمام آقای جواد معروفی با شرکت آقایان گلپایگانی و پرویز یاحقی تنظیم یافته. آهنگ در مایه بیات زند از استاد وزیری، اشعار از سعدی، سایه، اوحدی مراغعی، گویندگان روشنک و ثابتیمانی.